سلام همه دوستان فوتبالی، به کانال خودتون خوش اومدید. امروز جمعه هست 5 تیر ماهه و متاسفانه ما چند تا بازی رو از دست دادیم. حالا به خاطر مشغله نتونستیم پیش بینی کنیم. بریم بازیایی که حالا امشب هست رو پیش بینی کنیم و بازیایی که فردا هست. یعنی کم کم دیگه جام جهانی داره مراحل گروهیش تموم میشه و وارد مراحل حذفی داریم میشیم. و چند تا بازی رو متاسفانه به خاطر مشغله که بود از دستم رفت و نتونستم پیش بینی کنم و بذارم داخل کانال. و حالا بریم بازیایی که امشب هست و بازیایی که فردا هست رو پیش بینی کنیم و ببینیم حالا نتایج به چه صورت در میاد. یه بازی هم از در واقع دیگه به خودمون داریم که بین پرسپولیس و چادرمنو هم هست که اونم پیش بینی کنیم. بریم اول سراغ بازیای امشب. نروژ و فرانسه که یه بازی جذاب قراره باشه به نظر من و یکی از بازی حساس این گروه هست و پیش بینی صفر برای این بازی مساوی حداقل در 1 نیمه است. مساوی حداقل در 1 نیمه. اگه بخوام یه پیش بینی صفر دیگه برای این بازی داشته باشیم، یکی از این دو تیم 2 گل رو بزنه، یکی از این دو تیم 2 گل رو بزنه. و پیش بینی ریسکی ما هم برد مساوی فرانسه و هر دو تیم گل میزنن هست. برد مساوی فرانسه شرط ترکیبیه، برد مساوی فرانسه و هر دو تیم گل میزنن. بریم سراغ بازی سنگال که سنگال باید این بازی رو ببره، یعنی بازی مرگ و زندگی براش و حتما باید این بازی رو ببره و پرگل هم باید ببره برای اینکه بتونه تفاضل گلش رو بهتر کنه. و پیش بینی در واقع سیف ما در واقع برد سنگال مجموع گل ها باشه بیشتر از 1.5 گل، بیشتر از 2.5 گل رو هم میشه روش حساب باز کرد. ولی پیش بینی سیف ما همون برد سنگال و مجموع گل ها باشه بیشتر از 1.5 گل، مجموع گل ها باشه بیشتر از 1.5 گل. گل در هر دو نیمه هم میشه روش حساب باز کرد، گل در هر دو نیمه. بریم سراغ بازی پرسپولیس چادرمنو که پیش بینی صفر برای این بازی مساوی حداقل در 1 نیمه است، مساوی حداقل در 1 نیمه. بریم بازی فردا رو پیش بینی کنیم. بازی فردا ساعت 3:30 صبح هست. بازی آخره در واقع دور گروهی هم در واقع همشون همزمانه و اولین بازی در واقع اروگوئه اسپانیا است که ساعت 3:30 صبح هست. بازی برای اروگوئه خیلی حساس مهمه. اگه اروگوئه این بازی رو ببازه احتمال خیلی زیاد حذف میشه اصلا، یعنی خطر حذف شدن داره. ولی اسپانیا صعودش قطعی شده و پیش بینی صفر برای مسابقه در واقع هر دو تیم گل میزنن هست. پیش بینی صفر برای مسابقه هر دو تیم گل میزنن. یه پیش بینی صفر دیگه میتونه داشته باشیم که مجموع گل ها حداقل 2 تا باشه، مجموع گل ها حداقل 2 تا باشه. اما پیش بینی ریسکی ما چیه؟ پیش بینی ریسکی ما برد مساوی اروگوئه و هر دو تیم گل میزنن هست. یه شرط ترکیبیه، برد مساوی اروگوئه و هر دو تیم گل میزنن. برد مساوی خالی اروگوئه هم میشه روش حساب باز کرد. این پیش بینی ریسکی هستن. اما پیش بینی صفری که گفتیم همون هر دو تیم گل میزنن هست و مجموع گل ها حداقل 2 تا. کیپ ورد و عربستان هم یه بازی به نظر من حساسه برای هر دو تیم، چون اگه هر دو تیم هم عربستان هم کیپ ورد بتونن این بازی رو ببرن میتونن صعود کنن مرحله بعد. برای همین مساوی حداقل در 1 نیمه پیش بینی صفر ماست، مساوی حداقل در 1 نیمه. مجموع گل ها کمتر از 3 گل، مجموع گل ها کمتر از 3 گل پیش بینی صفر ماست، مساوی حداقل در 1 نیمه. اما پیش بینی ریسکی ما چیه؟ پیش بینی ریسکی ما در واقع برد کیپ ورد هست، برد کیپ ورد پیش بینی ریسکی ماست. پیش بینی در واقع اگه بخوایم پیش بینی صفر دیگه هم برای بازی داشته باشیم، برد مساوی کیپ ورد هم میشه روش حساب کرد، برد مساوی کیپ ورد. بریم سراغ بازی ساعت 6:30 صبح که نیوزلند و بلژیک هست، در واقع گروه ایرانه که این بازی به نظر من برد بلژیک مجموع گل ها باشه بیشتر از 1.5 گل، مجموع گل ها باشه بیشتر از 1.5 گل. پس برد بلژیک مجموع گل ها باشه بیشتر از 1.5 گل پیش بینی صفر ماست. اما پیش بینی یکم ریسکی ما چیه؟ برد بلژیک و هر دو تیم گل میزنن، پیش بینی یکم ریسکی ماست. اما بازی مصر و ایران پیش بینی صفر و در واقع خیلی ساده و راحتش اینه که مساوی حداقل در 1 نیمه. این بازی حداقل 1 نیمهش مساوی میشه. پس مصر و ایران پیش بینی سیفش مساوی حداقل در 1 نیمه هست، مساوی حداقل در 1 نیمه. مجموع گل ها کمتر از 3 گل، پیش بینی صفر دیگه همون هست. و پیش بینی ریسکی ما چیه؟ پیش بینی ریسکی ما اینه که بازی مساوی تموم بشه، یعنی کلا این بازی مساوی باشه، یعنی کل 90 دقیقه بازی مساوی تموم بشه. پس پیش بینی ریسکی ما مساوی در کل 90 دقیقه، پیش بینی صفر ما مساوی حداقل در 1 نیمه و مجموع گل ها کمتر از 3 گل. پیش بینی ما برای این بازیه. بریم سراغ بازی‌های روز یک شنبه 7 تیر ماه که در واقع آخرین بازی‌های دور گروهی هست. کرواسی غنا پیش بینی در واقع صفر ما مساوی حداقل در 1 نیمه، پیش بینی صفر مساوی حداقل در 1 نیمه. اما پیش بینی ریسکی ما برد کرواسی، پیش بینی ریسکی برد کرواسی، پیش بینی صفر مساوی حداقل در 1 نیمه. مجموع گل ها کمتر از 3 گل رو هم میتونیم روش حساب باز کنیم، مجموع گل ها کمتر از 3 گل. اما بازی پاناما انگلیس پیش بینی صفر ما برد انگلیس، مجموع گل ها باشه بیشتر از 1.5 گل و پیش بینی در واقع پیش بینی صفر دیگه گل در هر دو نیمه است، گل در هر دو نیمه. اما پیش بینی ریسکی ما چیه؟ پیش بینی ریسکی ما برد انگلیس و هر دو تیم گل میزنن هست، برد انگلیس و هر دو تیم گل میزنن. بازی بعدی بین کلمبیا و پرتغال هست که ساعت 3 صبح برگزار میشه. در واقع پیش بینی صفر برای مسابقه مساوی حداقل در 1 نیمه است، مساوی حداقل در 1 نیمه. پس پیش بینی صفر کلمبیا و پرتغال مساوی حداقل در 1 نیمه است. هر دو تیم گل میزنن. یه پیش بینی صفر دیگه ماست، پس هر دو تیم گل میزنن و مساوی حداقل در 1 نیمه پیش بینی صفر ماست. اما پیش بینی ریسکی چیه؟ پیش بینی ریسکی برد مساوی پرتغال و هر دو تیم گل میزنن، برد مساوی پرتغال و هر دو تیم گل میزنن، پیش بینی شرط ترکیبیه. کنگو و ازبکستان هم در واقع بازی دیگر این گروه هست که مساوی حداقل در 1 نیمه، پیش بینی صفر ماست، مساوی حداقل در 1 نیمه و برد مساوی کنگو و مساوی حداقل در 1 نیمه پیش بینی صفر ماست. و پیش بینی ریسکی ما هم برد کنگو، پیش بینی ریسکی ما هم برد کنگو.
بازی بعدی بازی 5 ساعت 5 صبح هست بین الجزایر و اتریش که پیش بینی سیف ما برد مساوی اتریش است. پیش بینی سیف برد مساوی اتریش. یه پیش بینی سیف دیگه برای این بازی میتونیم داشته باشیم مجموع گل ها باشه حداقل 2 تا. مجموع گل ها حداقل 2 تا باشه. و پیش بینی ریسک ما برد مساوی اتریش و هر دو تیم گل میزنن هست. برد مساوی اتریش و هر دو تیم گل میزنن شرط ترکیبیه. اما بازی آخر دور گروهی بین اردن و آرژانتین که در واقع پیش بینی سیف ما در واقع برد آرژانتین مجموع گل ها باشه بیشتر از 1.5 گل و پیش بینی ریسکی ما برد آرژانتین و هر دو تیم گل میزنن. برد آرژانتین و هر دو تیم گل میزنن. آرژانتین تا الان گلی نخورده ولی من حدسم اینه که اردن یه گل رو به آرژانتین میزنه. نمیدونم حالا حسم به اینو میگه. پس برد آرژانتین و هر دو تیم گل میزنن پیش بینی ریسکی ماست. برد آرژانتین و مجموع گل ها بیشتر از 2 گل پیش بینی سیف ماست. اما بازی دور حذفی اولین بازی دور حذفی بین آفریقای جنوبی و کانادا قرار ساعت 10:30 شب برگزار بشه روز یکشنبه و پیش بینی سیف ما سود کاناداست. پیش بینی سیف سود کاناداست. پس پیش بینی سیف سود کاناداست و یک گل کانادا حداقل یک گل کانادا و سود کانادا پیش بینی سیف ماست. اما پیش بینی ریسکی ما چیه؟ پیش بینی ریسکی ما برد کاناداست. پیش بینی ریسکی ما برد کاناداست. این از پیش بینی‌های ما تا روز یکشنبه 7 تیر ماه بود، یعنی پیش بینی امروز روز جمعه 5 تیر رو گفتیم، پیش بینی فردا یعنی 6 تیر ماه رو گفتیم و پیش بینی پس فردا در واقع روز یکشنبه 7 تیر ماه رو هم گفتم و ببینیم نتایج به چه صورت در میاد. در واقع دیگه جام جهانی داره به روزهای حساس خودش نزدیک میشه و مراحل حذفی هم کم کم داره شروع میشه. ببینیم نتایج قراره حالا به چه صورت در بیاد.